دوستان سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز میخوام بهتون باقالی قاتق به سبک رشتی رو آموزش بدم. امیدوارم براتون مفید باشه. پس بریم که با ادامه ویدیو با من همراه باشید. خب مواد لازم: لوبیای کشاورزی یا رشتی خیس شده است، سیر رنده شده 1 بوته، شیوید تازه یا خشک به میزان لازم، زردچوبه، نمک و فلفل به میزان لازم، تخم مرغ هم به تعداد افرادی که قراره این غذا رو بخورن. خب لوبیاها رو بعد از شب قبل خیس کرده باشید تا پوستش به راحتی جدا بشه. دقت کنید که شما میتونید برای یک بار مثلا 2-3 کیلو از این لوبیا رو تهیه کنید، خیس کنید، پوستش رو جدا بکنید و توی فریزر توی بسته‌های مثلا 250 گرمی 500 گرمی نگهداری بکنید که هر موقع که خواستید این غذا رو درست کنید لوبیای آماده داشته باشید، چون این غذا واقعا قسمت سختش فقط همین پوست کندن لوبیاشه و بقیه چیزهاش واقعا خیلی راحته و هیچ چیز خاصی نداره و خیلی هم سریع آماده میشه. شیویدا رو پاک میکنیم و میشوریم. دقت کنید شیوید تازه خیلی خوشمزه ترش میکنه. شیویدا رو خرد میکنیم. حالا سیرای رنده شده رو به روغن داغ اضافه میکنیم و تفتشون میدیم. بعد از اون زردچوبه رو اضافه میکنیم، همچنان تفت میدیم. حالا موقع اضافه کردن لوبیا هاست. لوبیاها رو اضافه میکنیم و همچنان تفت میدیم تا لوبیاها خودشون رو بگیرن. زردچوبهش رو اندازه میکنیم و اگر کم بود بازم بهش زردچوبه اضافه میکنیم. بعد هم یه مقدار فلفل بهش اضافه میکنم. حالا موقع اضافه کردن شیویداست. اون شیویدایی که خرد کرده بودین یا شیوید خشک اگر که میخواین استفاده کنید و به موادتون اضافه میکنین و تفت میدید تا این شیویدا تا یه حدی سرخ بشن. حالا به این موادمون آب اضافه میکنیم و میذاریم که روی اول شعله بالا که جوش بیاد، بعد که به جوش اومد رو شعله پایین میزنیم با در بسته همینجوری قل بزنه و مواد جا بیفته. بعد از 20 دقیقه وقتی به این شکل در اومد، من به جای نمک قرص مرغ بهش اضافه میکنم. شما میتونید از نمک استفاده کنین و بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم. دوباره میذاریم روی شعله خیلی پایین بمونه تا تمام مواد به خورد همدیگه برن و جا بیفتن. در آخرای پخت یه مقدار کره هم بهش اضافه میکنم که طعم خیلی خوبی به غذامون میده. و همینطور تخم مرغ ها رو یکی بعد از دیگری درسته داخل خورشت میشکونیم تا خودشونو کامل بگیرن. بعد از اینکه تخم مرغ ها خودشونو بگیرن، خورشت ما آماده است و میبینید که لعاب افتاده و ترکیبش با سیر ترشی و کته یه ترکیب جادویی میشه. امیدوارم که این غذای خوشمزه رو درست کنید و در کنار عزیزانتون نوش جان کنین. اگر این ویدیو براتون مفید بود لطفاً برای حمایت از من لایک کنید، کانال منو سابسکرایب کنید، دکمه زنگوله رو بزنید تا از ویدیوهای جدید مطلع بشید و اگر بهتون کمک کرد برای دوستانتون هم بفرستید تا اونها هم استفاده کنن. خیلی ممنون و خدا نگهدار.